روز رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت عمر هم خیلی با علم تماشا میکرد. گفت حضرت جان مرا چی که علم قد تماشا کردی؟ گفت عمر همین فکر دارم که روز تو میبری و رفیقات زیر خاکت میکنن تا قمه مونند میآیند ترا او دو پرسنده میای میپرسد تو چی جواب میداده باشی؟ من همون فکر دارم. حضرت جان گفت همین عقل دارم خدا دوباره ما دمیته. گفت بله. گفت با همین عقل شناختمش با میشناسمش. حضرت جان گفت عمر من میدونم تو چی جواب میدی. گفت چی؟ گفت همینجا ترا میپرسن خدای تو کی است؟ تا او را سوال میده اول خطاب بگین که خدای شما کی است؟